این علی علیه السلام که در هر جا میریم اسم او هست. پیش فقها وقتی میریم علی علیه السلام، فقه علی. پیش زاهدها وقتی که میریم زهد علی. پیش صوفی ها وقتی که میریم اونها هم میگن تصوف علی. پیش ورزشکارها که میریم اونها میگن که علی و با اسم علی شروع میکنن. این علی همه چیز است، یعنی در همه ابعاد انسانیت درجه یک است. به لحاظا هر طایفه‌ای خودشون را به او نزدیک میکنند و خاصیت هر طبقه را هم دارد. خاصیت قدرت ورزشکارها را به طور وافی دارد. میگن که حضرت بازوی ایشون تا اینجا مثل اینکه آهن بوده است، مثل آهن بوده است. و قدرت هایی هم که در شمشیرزنی به کار می برده است که ضربت های علی را میگن که یکی بوده. از این ور که می زده دوتا می کرده، از این ور هم که می زده دوتا با یک دم. این علی همه چیز است و همه چیز ماست و ما همه باید تابع او باشیم. در عبادت فوق همه عبادت کنندگان هست. در زهد فوق همه زاهد ها هست. در جنگ فوق همه جنگجویان هست. در قدرت فوق همه قدرتمندان هست. و این یک اعجوبه است که جمع ما بین چیزهای مضاد با هم را کرده. آدم عابد دیگه نمیتونه ورزشکار باشه، آدم زاهد دیگه نمیتونه جنگجو باشه، آدم فقیه دیگه نمیتونه از این کارها داشته باشه. این یه موجودی است که نمونه است، در عین حالی که زهدش را همه بالاتر از همه میدونن و طعامش اونطوری که شنیدی تو از همه تاریخ هست. در همون شب آخر که شب آخر حیاتشون بود، اونطور که نقل میکنن ایشون مهمان حضرت کلثوم بوده و برای ایشون افطار آوردن، شیر و نمک. گفتم میشد که فرمود که چه وقت دیدی که من 2 تا خورش داشته باشم؟ خواست شیر را برداره، نمک را بردارد، گفت نخیر اون شیر را بردار و افطار کردن با همون نمک. و خودشون میگن که این تعجب است، میگن تعجب است که با این خوردن این قدرت هست. بعد میفرمایند که درخت هایی که در بیابان است محکمتر هست.